حشرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله. الله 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 الله. يا حبيبي تفضل حبيبي. سلام حبيبي سلام. اونجا رو نگاه کن. بله. افتخار میکنم به دست درست. حبیبی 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 حبیبی. آفرین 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 آفرین. از من چی میخوای؟ هیچ. هر چی میخوای الان. سلامتی. چی میخوای بگو؟ سلامتی. هدیه میخوای؟ هدیه تبرکی یا بیا کربلا؟ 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 چند نفری شما؟